گاه طغیان می کنی و دل سنگ داری، گاه جریان می بری و همگان درنگ داری. ماه وفادار بوی عطر گل می باشد، چرا چو او همان گل فقط ز خود رنگ می پاشد. مردمان آب گوارا را خار و تازند، مردمان ز رنگ ماه تو هم دو رنگ سازند. چم مکن که به گفتار و سخن تو ملک تنها تنی، که باشدت هم تو را آب گوارای مردمی. سپس رنگ ماه تو ز طغیان بر بخیزد، مردمان را همه در به درگاه حق بریزد. این همین عطر گل است که دانه را بر کوثر نهاند. چشم مستت هم دگر باری دل را در به گل ببازد.